بسیاری از آثار باستانی مهم تاریخ سازه‌هایی هستند که به خاطر نوع معماری و پیشرفتگی ساختشون شگفت‌انگیزند. اما موضوع این ویدیو درباره یک تومار باستانی اسرارآمیزه. توماری که نه روی سنگ، چوب و یا پوست بلکه روی فلز حکاکی شده. اما مهمتر از اون محتوای اونه. نقشه یک گنج، اما نه یک نقشه معمولی. لطفاً تا این ویدیو رو تماشا کنید و مثل همیشه تنها درخواست من از شما مخاطبان عزیز و فرهیخته کانال دانشمک اینه که با لایک ویدیو از من و کانال خودتون حمایت کنید. و حالا میرسیم به این کشف اسرارآمیز، تومار مسی. این تومار بخشی از گنجینه خارق‌العاده اسناد 2000 ساله‌ایه که اولین بار در غارهای قمران در نزدیکی دریای مرده یا اسم عربی اون بحرالمیت کشف شد. یک شی عجیب که بین همه تومارهای کشف شده در منطقه واقعاً منحصر به فرده. نه متن مذهبیه، نه سند تاریخی و نه یک پیشگویی. در عوض به نظر میرسه که یه جور نقشه گنجه. اونم نه روی پاپیروس و یا پوست حیوان، بلکه حک شده روی فلز. توماری که روی اون لیست مفصلی از مخفیگاه‌های پر از طلا و نقره نوشته شده. ولی نکته اینجاست. هیچ کس تا حالا نتونسته حتی یکی از این مکانها رو پیدا کنه. اما این سند باستانی چیه؟ کی اون رو نوشته؟ و از همه مهمتر گنجی که دربارش صحبت میکنه کجاست؟ در سال 1952 میلادی در یکی از همون غارهای معروف منطقه قمران، همون جایی که قبلا تومارهای دریای مرده رو پیدا کرده بودن، یک کشف تازه اتفاق افتاد. اما این یکی فرق داشت. به جای پوست و پاپیروس، تومار جدید از مس ساخته شده بود. به خاطر پوسیدگی فلز اونقدر شکننده بود که نمیشد به شکل عادی بازش کرد. پس مجبور شدن با نهایت دقت تیکه تیکه بازش کنن. زبان اون شبیه عبریه، ولی یه جورایی عجیبه و با عبری ادبی متفاوته. انگار مخفف نویسیه و یا به صورت کد نوشته شده. مهمتر از اون محتواش بود که نه بحث مذهبی بود، نه قانون و نه داستانهای دینی، بلکه یک فهرست ساده مثل لیست انبار با 64 مکان مختلف که ظاهراً گفته شده توی هر کدوم کلی طلا و نقره پنهانه. حجم توصیف شده اونها اونقدر زیاده که اگر واقعی باشه به پول امروز ارزشی چند میلیارد دلاری داره. اما نکته عجیب اینجاست. با اینکه دهه‌ها از کشف این تومار که در حال حاضر در موزه اردن در عمان به نمایش گذاشته شده، هیچ کس موفق نشده حتی یکی از این گنج‌ها رو پیدا کنه. برخی از محققان معتقدند که این گنج‌ها احتمالاً در زمان محاصره اورشلیم توسط رومی‌ها در سال 70 میلادی پنهان شدند. شاید هم مال معبد بزرگ سلیمان یا معبد دوم قبل از تخریبش بوده. اما بعضی دیگه هم میگن که قیمتش از اون هم بیشتره و به پیش از روم برمیگردن و اون رو به فرقه های کهن‌تر یهودی و یا حتی فرقه مرموز اسنی ها که در قمران زندگی میکردن مرتبط میدونن. نظریه های مطرح شده درباره منشأ تومار مسی به اندازه گنجاب هایی که به دنبالش رفتن و تلاش در رمزگشاییش کردن متنوع. بعضی ها باور دارن که این یک سند واقعی از یک ثروت پنهانه، آخرین تلاش ناامیدانه برای نجات گنجینه های مقدس از دست دشمن ها. اگه این درست باشه با یکی از بزرگترین گنجینه های کشف نشده تاریخ روبرویم. اما گروه دیگه میگن نه، این یه جور افسانه سازی یا حتی جعل هنرمندان است و اصلا قرار نبوده به شکل واقعی تفسیر بشه. استدلالشون هم اینه: زبانش خیلی عجیبه، مکانهاش زیادی مبهم و کلی هن و مقدار طلا و نقره‌اش
خیلی اغراق‌آمیز و غیر واقعیه. پس سوال اینجاست، آیا تومار مسی یک فریب باستانیه یا واقعاً یه نقشه گنج واقعی بوده که راهنمایی‌هاش در گذر زمان گم شده؟ یکی از بزرگترین چالش‌ها برای رمزگشایی از اسرار تومار مسی خود مکان‌هایی هستن که توش ذکر شده. این تومار از جاهایی صحبت میکنه که یا دیگه وجود ندارن یا اسمشون در طی قرن‌ها تغییر کرده. برخلاف نقشه‌های گنج کلاسیکی که معمولا سرنخ‌هایی مثل کوه، رود و یا نشانه‌های جغرافیایی دارن، در تومار مسی خبری از این چیزها نیست. مکان‌ها جوری نوشته شدن که انگار خواننده اطلاعات دقیقی از قبل از اون مراجع مبهم داره و توضیحات اون به شدت رمزآلود هستن. فقط یک سری توصیف مبهم داریم: تونل‌ها، استخرها، حیاط‌ها و قبرها، بدون حتی یک اشاره دقیق به مختصات مکان. واسه همینم هست که هر مأموریتی برای پیدا کردن گنج در نهایت به بنبست میرسه. مثلا در ستون 2 خط 1 تا 3 نوشته شده: در گودال نمک زیر پله ها 41 تالنت نقره، در غار اتاقک واشر قدیم، در تراس سوم 65 شمش طلا. میبینیم که بدون داشتن نقطه شروع عملاً پیگیری همچین آدرس‌هایی بی‌معنیه. از وقتی که تومار کشف شد، گروه باستانشناسان و جویندگان گنج اومدن و منطقه رو زیر و رو کردن به امید پیدا کردن حتی یک بخش کوچک از اون ثروت افسانه‌ای. بعضیا ادعا کردند که مکان‌های مشکوکی پیدا کردن، ولی تا به امروز هیچ کدوم به نتیجه قطعی نرسیده. اما بزرگترین راز اون هنوز سر جاشه. اگه اون گنج واقعاً وجود داشته، آیا قبلاً یکی پیداش کرده و برده و یا هنوز اونجاست و زیر خاک‌های خاورمیانه جایی دفن شده و منتظر کشف شدنه؟ یه سوال دیگه هم هست که ذهن خیلی‌ها رو درگیر کرده. اونم اینه که چرا اصلاً این تومار روی فلز نوشته شده؟ بقیه تومارهای دریای مرده همشون روی موادی مثل پوست و یا پاپیروس بودن، چیزایی که قرار بود فقط مدت کوتاهی دوام بیارن و فقط توسط گروه منتخبی از محققان و یا رهبران مذهبی قابل دسترسی باشن. ولی تومار مسی فرق داره. طراحی شده بوده تا دوام بیاره و تا ابد بمونه. انگار کسی که اینو نوشته از عمد خواسته اون در طول زمان دوام بیاره و فراموش نشه. انگار آخرین امیدش رو برای اطمینان از اینکه مکان گنج فراموش نشه رو بسته به این یه تیکه فلز. زحمت و دقتی که برای حک کردن این کلمات روی فلز کشیده شده نشون میده که چیزی که اینجا نوشته شده باید خیلی خیلی مهم بوده باشه. اگر واقعا تومار مسی حقیقت داشته باشه و اون گنج هنوز پیدا نشده باشه، میتونه تبدیل بشه به یکی از بزرگترین کشفیات تاریخ. مقادیر عظیم طلا و نقره‌ای که هزاران سال دست نخورده باقی موندن میتونن نگاه ما به اقتصاد و دین تمدن‌های باستان رو از پایه تغییر بدن. اما اگه این همش یه فریب باشه و یا شاید فقط یک برداشت اشتباه از یک متن نمادین باشه، باز هم به عنوان یکی از پیچیده ترین و مرموز ترین رازهای تاریخ باستان باقی میمونه. حالا سوال نهایی اینه که آیا این تومار آخرین تلاش یک قوم بوده که در آستانه نابودی بوده و یا پیامی از یک تمدن ناشناخته و یا شاید هم فقط یک معمای ساختگیه که قرار بوده هر کسی که دنبالش میره رو گمراه کنه. تومار مسی هنوز هم یک معمای حل نشده است. پنجره‌ای وسوسه انگیز رو به گذشته‌ای پر از ثروت‌های پنهان و سوال‌های بی جواب. خب نظر شما درباره تومار مسی و نقشه گنجی که روش نوشته شده چیه؟ در کامنت ها برام بنویسید.
و البته من درباره عجایب تاریخ و اسرار دوران باستان ویدیوهای خیلی زیادی ساختم که 2 موردش رو در ویدیوهای پیشنهادی که در تصویر دیده میشه میبینید. امیدوارم که اونها رو ببینید و لذت ببرید. با آرزوی دانش روزافزون.